دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز در خدمت شما هستیم با یک ویدیوی دیگه. به میدون انقلاب تهران اومدم، قلب تهران، تا برای شما یک ویدیوی باحال و جذاب تهیه کنم. با من همراه باشید. میدون انقلاب یکی از میدون‌های اصلی شهر تهران هستش که میتونم بگم که هیچ تهرانی وجود نداره که حداقل یک بار به این منطقه نیومده باشه به واسطه در واقع خریدن کتاب‌های مختلف یا موارد دیگه، چون شاهراه اصلی در واقع شهر تهران هست میدون انقلاب. امروز هم چهارشنبه هست، حدود ساعت 12 ظهر هستیم و دمای هوا هم حدوداً 29 درجه سانتیگراد. میریم اونور خیابون چون بیشتر فروشگاه ها و مغازه ها روبروی ما هستش، پس ما به همون سمت میریم. خیابون انقلاب یک خیابون غربی به شرقی است و همونطوری هم که خدمتون گفتم یکی از خیابون‌های مهم و مرکزی شهر تهرانه. حدود 5 کیلومتر در واقع درازای این خیابون هستش که از غرب میدون انقلاب، همین نقطه‌ای که هستیم، شروع میشه و در شرق میدون امام حسین و ابتدای خیابون دماوند به پایان میرسه. خب از اینجا دیگه مغازه‌های کتاب فروشی شروع میشن و این منطقه بورس فروش کتاب و لوازم التحریره که همونطور که خدمتتون گفتم تمام افرادی که در تهران هستن حداقل برای خریدن کتاب‌های دانشگاهی به این منطقه اومدن و میشه گفتش که منطقه پر رفت و آمدی هست در شهر تهران. یکی دیگه از خصوصیات خیابون انقلاب اینه که این خیابون کانون گرد همایی های خیابانی یا تظاهرات ها یا راهپیمایی های مختلف در طول زمان های مختلف هم بوده. این خیابون پیش از انقلاب به یادبود رضا شاه پهلوی خیابون شاه رضا نامیده میشد. روبروی ما هم سینما قرار داره، چندین سینما در میدون انقلاب هستش که این سینماها معروف و قدیمی هستن. همونطور که در تصویر هم مشاهده میکنین شما، خب دستفروش‌های زیادی سمت چپ ما قرار گرفتن. تقریبا میشه گفت از ابتدای مسیر که شروع کردیم تا همین جایی که تا حالا پیش اومدیم دیدیم این موضوع رو و دستفروش‌های زیادی رو دیدیم کنار خیابون. سمت راست من هم کتاب فروشی های مختلف و مغازه های مختلف قرار داره. دوستان عزیزم ممنون میشم ازتون اگر ویدیوهای ما رو تا اینجا دیدید و پسندیدید، لطفا ویدیو لایک بکنید. اگر اولین بار هستش که یکی از ویدیوهای ما رو تماشا میکنید و دوست داشتید این ویدیو رو، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر شید. لطفاً و حتما برای ما کامنت بذارید. نظرات شما باعث میشه که
ما قوی‌تر به کارمون ادامه بدیم و اشتباهاتمون و ایرادهایی که ممکنه پیش اومده باشه رو بتونیم اصلاح کنیم. از شما ممنونم که از ما حمایت میکنید. جالبه بدونید که خیابون انقلاب به غیر از شاهرضا یه اسم دیگه هم داشته که به اسم میدان 24 اسفند نامگذاری شده بوده. هوا هم بسیار گرم هستش. دستفروشایی هم که کنار خیابون هستن 90% کتاب میفروشن. کلا این منطقه فروش کتاب و ملزومات دانشجویی هستش. روبروی ما هم دانشگاه تهران، بزرگترین دانشگاه ملی ایران قرار گرفته که من حتما به شما نشون خواهم داد و به واسطه وجود دانشگاه تهران هستش که این همه کتاب فروشی در این منطقه حضور دارن. روبرو اگر نگاه کنید سردر دانشگاه تهران مشخص هست. حالا من از جلوتر هم برای شما فیلم خواهم گرفت تا ببینید کلا فضای علمی داره این منطقه و شهرت خیابون انقلاب هم به خاطر همین کتاب فروشی ها هستش. از این زاویه فکر میکنم که خیلی بهتر و قشنگتر میتونید نگاه بکنید. رضا شاه پهلوی که در زمان ایشون بود دانشگاه تهران بنا شد و همچنان پا برجا هست. اکثر خونه‌های این محله در دهه 2030 ساخته شده. در این محله چندین سال است که به دلیل سود زیاد در ساخت و سازهای مشارکتی ساکنین ترجیح میدن به صورت اشتراکی مراکز تجاری و مسکونی بسازن. زمانی که در کوچه پس کوچه های انقلاب قدم میزنیم میتونیم خونه های قدیمی 2 طبقه که از سقف‌های شیروانی برخوردار هستن رو بیشتر مشاهده کنیم، به طوری که حس و حال تهران قدیم به آدم دست میده. مراکز بسیار مهمی هم در خیابان انقلاب هستن که اگر بخوام اونها رو نام ببرم دانشگاه تهران، هتل انقلاب، هتل آرامیس، هتل کوثر، همینطور سفارتخونه های بریتانیا، ایتالیا، روسیه و فرانسه در خیابون انقلاب قرار دارند. از نظر مراکز تفریحی هم سینما سپیده، سینما مرکزی یا سانترال قدیم و سینما بهمن در خیابون انقلاب قرار دارن. رستوران خوارزمی، سفره‌خانه خورشید، اونها هم در خیابون انقلاب هستن و کافه های زیادی مثل در واقع کافه جوجمان، رد، تئاتر، پرسه و دوک در این محدوده هستن. خانه صادق هدایت هم در این منطقه قرار گرفته
که حتما یک ویدیو برای شما تهیه میکنیم از در واقع این محل. خیابون انقلاب به دلیل اینکه در محدوده زوج و فرد قرار گرفته به راحتی نمیشه با اتومبیل شخصی در هر ساعتی از شبانه روز در اون تردد کرد، ولی باز با این حال در واقع امکانات حمل و نقل عمومی زیادی مثل ایستگاه مترو، اتوبوس و تاکسی در خیابان انقلاب قرار داره و میشه ازشون استفاده کرد. دوستان عزیزم، اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک فراموش نشه، کامنت برای ما بذارید. نظرات شما خیلی به ما کمک میکنه برای بهتر شدن ویدیوها. اگر اولین بار هم هست ویدیوهای ما رو تماشا میکنید به شما خوش آمد میگیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید. حمایت های شما باعث دلگرمی ماست. ممنونم از تک تک شما دوستان عزیزم به خاطر حمایتاتون. یکی دیگه از جاذبه‌های خیابون انقلاب رو تا لحظات دیگر براتون به نمایش خواهم گذاشت. این در واقع نوستالژی که بهتون نشون میدم برای خیلی ها یادآور تهران قدیم هستش و براشون تداعی دوران‌های گذشته رو داره. شیرینی فرانسه که یک مکان فوق‌العاده با شیرینی‌های بی‌نظیرش. یه دل میگه برو برو، یه دلم میگه نرو. حتما تشریف بیارید شیرینی فرانسه و استفاده بکنید. یکی از در واقع جاذبه های بسیار هیجان انگیز خیابون انقلاب میشه گفتش که شیرینی فرانسه هستش. مراکز خرید معروفی هم در میدان انقلاب و خیابون انقلاب قرار گرفتن، مثل مرکز خرید شانزلیزه، مجتمع تجاری امیراکرم و پاساژ حافظ که در همین محدوده قرار گرفتن. دوستان عزیزم، ممنونم ازتون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم از دیدن این ولاگ لذت برده باشید. خیابون انقلاب رو امروز با هم دیگه
پیاده روی کردیم. ویدیوهای جدیدی رو براتون آماده کردیم که به زودی براتون نشر میدیم. اگر از دیدن این ویدیو لذت بردید لطفاً لایک بکنید، برامون کامنت بذارید و اگر اولین بار هست ویدیو ما رو میبینید لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید که به محض انتشار ویدیو از ویدیوهای ما با خبر بشید.